سلام به همه دوستان و همراهان عزیزم. امیدوارم تا اینجای روز کارهاتون به خوبی پیش رفته باشه و حالتون خوب باشه. خیلی وقتها در برخورد با عزیزان و بزرگانمون وقتی ازشون یک راهنمایی میخوایم یا ازشون میپرسیم بزرگترین پشیمونی که در زندگیتون داشتید چیه، خیلی هاشون میگن ریسک هایی که انجام ندادیم و میتونست اون ریسک ها موقعیت های خوبی رو برامون رقم بزنه. از این که در اون موقعیت اون ریسک رو انجام ندادن پشیمون هستن. پس در مواجهه با ریسک های زندگیتون سعی کنید هوشمندانه تصمیم بگیرید. با هم آماده میشیم برای گرفتن فال امروز. هر نیتی که در ذهنتون دارید، نیت کاری، احساسی، مهاجرت، تحصیلی، هر نیتی که دارید انجام بدید. تا چند ثانیه دیگه میریم سراغ دیوان و من غزل و تفسیرش رو براتون میخونم. خب دوستان، اگر نیتاتون رو انجام دادین با هم ببینیم حافظ امروز چه توصیه‌ای برای ما دارن. مدامم مست می دارد نسیم جعد گیسویت، خرابم می کند هر دم فریب چشم جادویت. پس از چندین شکیبایی شبی یارب توان دیدن، که شمع دیده افروزیم در محراب ابرویت. سواد لوح بینش را عزیز از بهر آن دارم، که جان را نسخه‌ای باشد ز لوح خال هندویت. تو گر خواهی که جاویدان جهان یک سر بیارایی، صبا را گو که بردارد زمانی برقع از رویت. وگر رسم فنا خواهی که از عالم براندازی، برافشان تا فرو ریزد هزاران جان ز هر مویت. من و باد صبا مسکین دو سرگردان بی حاصل، من از افسون چشمت مست و او از بوی گیسویت. زهی همت که حافظ راست از دنیا و از عقبی، نیاید هیچ در چشمش به جز خاک سر کویت. خب دوستان، باید بگم این غزل رو حافظ برای شاه منصور برادرزاده شاه شجاع و در واقع برادر شاه یحیی سروده که مدت زیادی با حافظ همنشین بوده. این غزل هم مثل خیلی از غزل‌های عاشقانه با توصیف پیچ و تاب گیسو، چشمان زیبا و کمان ابروی دلدار شروع شده و در انتهای غزل خودش رو صاحب همت میدونه و میگه در چشمم چیزی جز خاک سر کوی دوست جا نمیگیره. اما در تفسیر این غزل حافظ میگه زمانی میرسه که از دستیابی به پیروزی و رسیدن به مقصودتون سرمست و دلخوش هستید، چون بعد از مدتها صبر و شکیبایی و تلاش به خواستتون رسیدید. اون چیزی که آرزوی اون رو دارید هدف با ارزشی هست و باید همینطور به تلاشتون ادامه بدید. شما دارای همت بلندی هستید و میتونید اون چیزی که میخواید رو به دست بیارید و خیلی نباید به مادیات اهمیت بدید. باید بدونید که دنیا ارزش زیادی نداره و این چیزی هست که باید در خودتون تقویتش بکنید. حافظ میگه با این عزم و اراده‌ای که شما دارید میتونید تمام دنیا رو به هم بریزید. زیبا نگاه کردن به دنیا خیلی خوبه و خودت هم انقدر از این وضعیتی که داری سعی میکنی رضایت رو در خودت ایجاد بکنی که به انتهای مسیرت فکر نمی کنی و این یکی از خصلت‌های خوب شما هست که سعی میکنید از مسیرتون هم لذت ببرید و تنها به مقصد رسیدن رو در نظر نگیرید. شما فردی هستید که گاهی انقدر خودتون رو سبک و رها در آسمون ها تصور میکنید، فکر میکنید به پرواز در اومدید و
اراده خودتون رو برای کارها قوی میکنید. سعی میکنید همیشه کم نیارید و دائما به خودتون این انرژی رو تزریق میکنید. شما فردی صبور و با حوصله هستید و سعی میکنید برای رسیدن به اهداف، آرزوها و خواسته هاتون هر چند آهسته اما پیوسته قدم بردارید و این یکی از بهترین محاسن شما هست. چون وقتی مسیر حرکت به سمت هدفاتون رو مشخص بکنید، خودتون رو از انجام کارهای بیهوده منع میکنید و وقتتون رو بیهوده تلف نمیکنید. دوستان، حافظ میگه این نیت درسته که نیت خوبی هست و باعث میشه که غم و اندوه شما کم بشه، اما نباید طوری رفتار بکنید که تمام ظرفیت ذهنتون رو، تمام ظرفیت توانتون رو به خودش بگیره و شما رو از زندگی روزمرتون، از کارهای دیگه‌تون دور بکنه. دوستان، در بیت 4 که حافظ میگه تو گر خواهی که جاویدان جهان یک سر بیارایی، صبا را گو که بردارد زمانی برق از رویت. در واقع اینجا داره میگه اگر میخوای جهان رو آرایش و مزین بکنی، به باد صبا بگو روبند رو از روت بردار. یعنی شما میتونید با تمام تلاش و کوششتون دنیا رو از انوار درخشان خودتون، از نور درون خودتون روشن بکنید، چون شخصیت شما مثل یک نور کامله و به هر جایی که اشعه بندازه اونجا رو روشن میکنه. پس باید شما ارزش واقعی خودتون رو بدونید و در واقع با بی‌قیدی، وسواس، بداخلاقی و عصبانیت خود واقعیتون رو، شخصیتتون رو از بین نبرید. دوستان، حافظ میگه اگر گرفتاری ها و مشکلات زیادی بهتون رو آورده این اواخر و فکر میکنید خیلی گرفتار هستید و کسی قادر نیست درد شما رو درمون بکنه و از این موضوع ناراحتید، بدونید که گره‌گشای تمام مشکلات خداونده و شما هم توی این شرایط بهتر به خدا پناه ببرید و بهش متوسل بشید و بدونید که مشکل شما رو حل خواهد کرد. دوستان، حافظ میگه جهان محل درد و رنجه و کسی پیروز میشه، کسی موفق میشه که صبور و بردبار باشه، از نیروی عقل و اندیشش استفاده بکنه، از تجربه دیگران بهره بگیره و شما هم در زمینه کاریتون، در زمینه احساسیتون، در مورد نیتی که دارید بهتره به این موارد توجه بکنید و اینها رو در زندگیتون لحاظ بکنید. دوستان، اگر در زندگی شخصیتون با همسرتون دچار مشکل شدید، با فرزندانتون مسائلی رو دارید که نمیدونید باید چی کار کنید، حافظ میگه خنده، شادی و یک محیط آرام و دوستانه همیشه میتونه سرکشترین افراد رو رام و آروم بکنه، سنگ رو نرم بکنه. پس قبل از این که بخواید کاری انجام بدید، سعی بکنید محیط خونه و خانواده رو یک صمیمیتی درش برقرار بکنید، یک محیط دوستانه و گرم رو فراهم بکنید، همراه با شادی و توی اون محیط با اون جوی که به وجود اومده مسائل رو با زبان خوش مطرح بکنید و بدونید که قطعاً به نتیجه خواهید رسید. چیزی که در ذهنتون هست عملی خواهد شد. دوستان، حافظ داره بهتون توصیه میکنه که مبلغی از پولی که در میارید رو ذخیره بکنید، چون به زودی خودتون یا یکی از نزدیکانتون به شدت به این پسنداز شما احتیاج پیدا میکنن و خوبه که این کار رو از قبل انجام داده باشید. یک تحولی، یک دیگرگونی در زندگیتون اتفاق میفته و در واقع این اتفاقی که در زندگیتون رخ میده تعبیر خوابی هست که دیدید. دوستان، اگر برای خرید و فروش نیت داشتید، خرید بهتون توصیه میشه، مخصوصا در امور ساختمانی، خرید و سرمایه گذاری برای ملک، اما برای فروش بهتر عجله نکنید.
در مورد دوستانی که نیت تغییر شغل یا تغییر مکان هم داشتن، در حال حاضر بهتره دست نگه دارید توی این زمینه. و دوستان، نکته‌ای که در انتهای غزل حافظ داره بهش اشاره میکنه اینه که روزگار دریایی هست که کشتی زندگانی ما روی اون به طرف ساحل در حرکته، ساحلی که اهداف و آرزوهای ما هست. این دریای بزرگ همیشه در جزر و مده. اگر دریا امروز آروم باشه مسلماً فردا طوفانی هست. بنابراین وقتی دریای زندگیمون آرومه باید فرصتها رو غنیمت بشمریم و از فرصتهایی که به دست میاریم نهایت استفاده رو ببریم، چون اگر غفلت بکنیم و فرصت رو از دست بدیم ممکنه در اعماق این دریا غرق بشیم. پس شما هم در کارهاتون سعی کنید از تردید و دودلی دست بردارید، با اراده قوی حرکت و اقدام کنید. موفقیت از آن شما هست. بهتره همونطور که گفته شد ناامیدی و بگو مگو رو از خودتون دور بکنید و تمام تلاشتون رو بکنید در طلب چیزی باشید که در ذهنتون هست. رفقای جان، ممنونم که تا پایان این فال با دل و جان همراه بودید. حافظ زبان دل هاست. هر بیتش نوری برای دلهای جویای معنا. اگر این فال با حال دلت همراه شد، بدون که یک نشونه است. نشونه ای از آسمون دلت. دعوتت میکنم فالهای دیگه کانال رو هم ببینی. هر کدومشون قصه ای دارن. پیامی، نوری یا شاید پاسخی که مدت هاست دنبالش بودی. فراموش نکن تو لایق آرامشی که حافظ همیشه در غزلهاش ازش صحبت میکنه. تا دیدار بعد، با دلی سبک، نیتی روشن و امیدی در دل، بدرود.